یک وقت فامیدی وظیفه داشتیم، دیگه داشتیم مال دیگه کل جوانای ما رفت، هر کدام شهر سو رفتن. بسیاری از مردم ها که از دلشون نمیشه که درسون بخونه به خاطر که وطن بسیار آزرده شده. پایان نمیه قیمت آرد، همه تو از روغن کل موارد چیز ضروریت زندگی که است همه رقم اینا که تیما چال میرن سیب همه تجارا نمی فهم یا تا چه حد صادق هستن دمی گفته خود دیگه نمی فهم سیب. جنس خارجی تغییرات میاد، جنس داخلی تغییرات نمیخواد. این بر ما دیگه تاوان است. مردم از ما پرسان میکنند جا که چرا دلار پایین شده، چرا شما نرخ پایین نشده. تاجرای ما شما از بالا جای می احساس ندارن. بعدش برای می کنم مشکل راست را بند است، سالنگ بند است، مصرف تیز زیاد آمده، مالیات زیاد است. این چیزا مشکلات یک دلیل جور میکنن. ترکمنستان اینا تیل وارد میشن، کیفیتش هم خوب بشه سنالی همون تیلی که کیفیتش خراب بود نواره امارات اسلامی نمیمانن که دو وارد افغانستان شوه. دیگه فعلا که راضی هستیم از کیفیت تیل انشالله. نه تیل هنوز بسیار کلش در تاوان است، در لیتر دروپا در تاوان است. سلام و احترامات خدمت تمامی شما هموطنان عزیزم. امید دارم که جور صحتمند و سر حال باشین، از گزند روزگار در امان باشین. دوستان عزیز، ما عصبی هستیم، آمدیم به سطح شهر. می خواهیم به خاطر از اینکه البته در این چند روز اخیر امی کاهش دلار سرزبان ها بود و در صفحات اجتماعی دست به دست می شد. آمدم ببینیم چقدر تاثیرات مثبت دارد پایین شدن دلار در مواد اولیه و نفت و گاز. امیرجا آمدیم به یکی از تانک تیل شهر کابل، می خواهم امروز صحبت های داشته باشم، نرخ تیل، نرخ نفت و گاز و نرخ گاز را ازشان پرسان کنم. اگر شما همچنان دوست دارین که بیننده این برنامه باشین، پس تا آخرین لحظات من همراه باشین. ما آهسته آهسته میریم به طرف هموطن ما که میجه مصروف کار هستن، شما بیننده ما باشید. قسم شما مشاهده میکنین البته قیمت های تیل امیجا ذکر شده، میخوایم از خود مسئولشون پرسان کنم ببینیم که چقدر تغییر کرده نسبت به گذشته نرخ تیل. سلام علیکم بیادر. سلام علیکم. خوب هستین صحتمند؟ شکر بخیر سلامت باش. تشکر، شکر شما خوب هستین. در نخست میخواستم که خود معرفی کنی هموطنای ما بشناسید. سید کمال سادات هستم، یک تن از کارمندان تانگ تیل شمال پنجشیر. بسیار خوب. رحمان جان، میشه بر ما بگویی که در آخر دیگه حالا دیگه دلار یک ذره کاهش یافته، در قیمت های تیل هم تغییرات آمده؟ نه، تیل هنوز بسیار کلش در تاوان است، در لیتر دروپا در تاوان است. دلار هیچ کدام تفاوت در تیل ناورده، هیچ کدام تفاوت در تیل ناورده. دیگه ما خوشمند هستیم از تجارا که تیل صحیح را وارد افغانستان کنن. دیگه دلیلش چیز بخاطر از اینکه دیگه تمام چیز حالا فعلا سر دلار میچرخه. چطور که دلار نرخش کاهش یافته ولی از تغییرات در نفت و گاز نامده؟ تغییرات نامده دیگه و خودشان نمیفهمن که چی از تجارا است، کدام گرد بین تجارا است. در دلار خیلی کدام تفاوتی در حساب تیل نیست. کیند دلار د 72 هم رسید، مگم تیل د مون نرخی که بود است. حالا منوز هم تیل بالا رفته. قیمت پترول چقدر می یک لیتر؟ قیمت پترول 92 است 72 روپا و دیزل 01 است 65 روپا. 65. بله. کدامش بیشتر می خرن وطنای ما بیشتر استفاده می کنن؟ تیل است، تیل ایران است، تیل 80 که قیمتش 56 روپا است. کوال رایش بند است، وارد افغانستان نمیشه. فقط تیل 92 است که بیشتر مردم از تیل 80 استفاده میکنه و که تیل نیست بند است. حالا دیگه در بازار فقط تیل 92 روان است، بعض دیگه سوپر است تیل 95 که قیمت 75 بس که دیجا نیست. دیجا نیست. گاز هم است؟ دیجا فروشات گاز هم داریم؟ آره، گاز هم از LPG سوژه است پیشن. از یک کیلو گاز چقدر میه بود؟ 55 روپا. 55 روپا. بله. کدامش بهتر است؟ کدامش میتونه که ارزان تر بر هموطنای ما تمام شد؟ باز نسبتا به تیل گاز خوب است. گاز؟ بله. گاز فرض مثال 10 لیترش چی میایه؟ 35 روپا میشه. تیل 10 لیترش 720 روپا میشه. باز 10 کیلو گاز که پرتی 55 روپا میشه.
خب نسبتا دو برابر به حساب تیل هست اگه گاز باز خوبتر است از تیل کدن. باز میگن که تیل که هست دو نوه و سه نوه هست این چقدر حقیقت داره میشه بر ما وزیم تیل سوپر هست تیل 95 که قیمت از باز 75 روپم و اگه تیل های چی هست تیل 92 هست 92 قیمتش 72 روپ هست تیل های ایران هست 80 پانترین تیل هست 56 روپه باز گاز هست گاز دیگه 55 روپه هست 55 روپه هست بله بخاطر که بعض تیل هایی که هست دیگه یک سر نرخشون کمتر می باشه اما آلودگی هوا را بیشتر می کرن ای که افغانستان هم اقتصادشون نسبتا ضعیف است باز هموطنی مجبور از تیل هایی که البته ارزان تر است می خرن. بله دیگه بیچارگی مردم نداره توانش کاروبار نیست مردم مجبور است که از مو تیل استفاده کنه این تیل های بالاست که یا زورشون نمیرسه این 72 رو پس اون تیل های پایان است با قیمت 56 روپه که مردم شب و روز خود سپری میکنه به اون تیل و یک چهار با دست میارن این تیل های دیگه از توان موتران ها نمیرسه برای ما خو معلوم است که میار موتره که میای بسیاری از مردم ها که تیل 80 نندازه زیاف مردم است که کلش نمی تیل 80 ایرانی را مندازه که او بند است فعلا بند است فعلا بله تقاضایتون از دولت چی است؟ چی خواست دارین از دولت؟ ما خودم تقاضا نداریم فقط از امارت اسلامی خواهش داریم که تیل های صحیح را وارد افغانستان کنه به نرخ‌های صحیح ارزان تا که مردم کدام شکایت نکنه مردم اکچار به پیسه پیدا کنه اگر کدام تقاضی نداره آیا امیدش هست که دلار دیگه همچنان پایین بیایه و قیمت تیل پایین شود؟ نه خیر نه نه دیگه تانوز خود گپ نشده فقط در دلار قیمت های تیل با دلار نیست این که دلار گفتم در 72 هم رسید مگم تیل در 72 که بود بوده بله ها بسیاری از مردم ها بسیاری از مردم ها میگه که در تیل در دلار هست ایز خریدش میشه در دلار مگم نرخ خدا پایان نمیکنه مردم ها تجار هست تیل به بسیار قیمت میخرن که دلار پایان می هنوز تجار ها نقص میکنن بسیار زیاد تشکر از این کمری ما صحبت که دیگه پیام بر هموطنان ما برای جوان ها داشته باشی کمری ما در خدمت شما پیام به جوان ها چی بگویم دیگه خب کل جوان ها آزرده است کل جوان ها شخصا خودم یک وقت فامیدی وظیفه داشتیم دیگه داشتیم مال دیگه کل جوان های ما رفت هر کدام شهر سو رفتن بسیاری از مردم ها که از دلشون نمیشه که درسون بخونن به خاطر که وطن بسیار آزرده شده بازم شکر که خودت تستی شکر که بعض جوان های دیگه است افغانستان است که افغانستان سرشان آباد است است هموطن های ما تقاضا میکنیم که البته امروز رفتن به کشورهای خارج رفتن سفر داشتن بیاین به افغانستان بیاین چون جوان هاست که وطن سرشان آباد است بسیار زیاد تشکر از اینکه امروز ما صحبت کردی سلامت زنده باشی اوقات خوب خوش داشته باشی ولی ها میگن که تفاوت داره کیفیتش هم فرق میکنه همینطور دیزل هم طرف های هم قلیدر و کمپانی و اینا 61 روپه به 64 روپه این رقم تغییر میکنه طرف های چیز خیرخانه که رفتیم چونی چیز هم که رفتیم دی سبز و اینا ما موتردار هم هستم همیشه استفاده میکنیم سیب هر طرف که بریم همون طرف ها تیل خریداری میکنیم سیب همین تو 5 روپه و 2 روپه در تفاوت تیل هست یکی شما موتر هم دارین گفتین که همیشه از تیل استفاده میکنین نسبت به گذاشته کدام تاخیر آمده آیا پایین رفته تیل یا بلند شده؟ والا علی خوب یک دفعه خوب بالا رفت و خوب گفش علای دست که کل مردم خبر داره این تا به پارسال ای وعده تقریبا به 126 و 8 رو پر شده بودن لیترش فعلا حال خوب شده خیلی خوب شده از بهار امسال به این طرف دیگه خیلی قیمت ها آمده فاین اون تقریبا نیم برابر پایان آمده البته کیفیتش هم خوب شده از تیل وقتی که پرسان هم میکنیم از مردم که چرا ای تفاوت از پارسال به امسال زیاد آمده میگن که آله از خاطر که نمیفهم طرف های اوکراین و چیزا جنگ و این حالات خراب بودن از اون طرف بازی لا شدن نمیفهم از طرف چیز تاجکستان از طرف ترکمنستان اینا تیل وارد میشن کیفیتش هم خوب شستن آله همون تیلی که کیفیتش خراب بودن واره امارت اسلامی نمیمانن که وارد افغانستان شود
دیگه فعلا که راضی هستیم از کیفیت تیل ان شاء الله. شکر که شما راضی هستین. دی اخر دلار پایین شده، تمام چیزایی که امروز خریداری میکنیم بل خصوص مواد اولیه همه بالای دیگه دلار است. امروز دلار پایین شده، دلیلش چی است؟ چرا تیل پایین نشده قیمت؟ خب ما شما میفهمیم که وقتی دلار یک روپه بالا میره قیمت آرد به یک صدی در بوجیش تفاوت میکنه، همه طور در مواد کلش مواد ارتزاقی بالا میره. بله. تفاوت وقتی که مربوط به بلندی مواد ارتزاقی و کالا مربوط به چیز است، به رفتن بالای دلار است. بله. هرچی دلار بالا بره در یک اجناس مثلا از 100 به بالا 150 تا به 200 روپه بالاتر قیمت فرق میکنه، بالا میره. و با تاجر که بگوی چرا این رقم قیمتی پیش آمده، میگه والا دلار قیمت رفته، دلار به چند است. اما وقتی که دلار بیا باز برش بگوی که بیا در دلار خالی ارزان شده، کم شده پیسش، چرا ارزان نمیشه؟ نه والا این خوب اینطور است که وقتی که دلار ارزان شد از بالا جای قیمت اجناس بالا کده. مثلا یک بوجی آرده که مثلا سابق به وقتی که دلار به بالا بود مثلا به 86 و 90 روپه بود آردم خریداری میکردیم به 16 صد، حالا که دلار آمده پایان باید حتما این به 12 13 صد میدادن یک گونی آرد. حالا که اینطور است میگه والا از بالا دلار باز قیمت دلار بالا برده، بوجی را بالا برده. مثلا اگر یک بوجی آرده به 20 دلار میگرفتیم آلی به 22 دلار کده، از اون خاطر بالا پایان نمی قیمت آرد. همین تو از روغن کل موارد چیز ضرورت زندگی که است همین رقم اینا کته ما چال میرن صاحب همین تجارا. نمی فهم یا تا چه حد صادق هستند همی گفته خود دیگه نمی فهم زیب. خب بیا خدا مهربان است. دیگه تشکر از اینکه امروز ما صحبت کردی. موفق سربلند باشی، اوقات خوب و خوش داشته. تشکر. سلام علیکم. سلام علیکم. بله دوستان، قسمی که شما مشاهده میکنید از هموطنان ما نظریات شون پرسان کردم و اینا دانه به دانه یک به یک بر ما گفتن که دلایل مختلف داره. ای که امروز دلار کاهش یافت ولی در تغییرات نفت و گاز هیچ کدام تغییری نامده، دلایل مختلف دارن. صحبت های مختلف از هموطنان ما رو پرسان کردیم ازشون داشتیم. ما میخوایم امروز هموطن ما صحبت داشته باشیم. اگر شما همچنان دوست دارین که بیننده برنامه ما باشید پس تا آخر لحظات ما را همراه باشید. ما میریم پیش هموطنان ما امروزشون صحبت های می داشته باشیم درباره تغییرات که در اواخر در کاهش یافت دلار و شما بیننده برنامه ما باشید. میشه بر ما بگوین که آیا با اینکه نرخ دلار کاهش یافته کدام تغییری در نرخ تیل آمده؟ مخه هیچ؟ نه نامده. نسبت در گذشته چند میگرفتی یک لیتر تیل؟ در گذشته سابق وقت جمهوریت مچم 35 بود یا 40 بود؟ نه همی یک ماه پیش که یک ماه پیش هست 6 بود، حالا مچم 74 چند هست؟ 72 افغانی. خب دلیل چیزی که نرخ دلار پایین شده، دلیل از این چیز که تغییرات در نرخ تیل نامده؟ میگن که رای سالنگ بنده، رای چی بنده است؟ ما قصا میگم رای سالنگ بنده است. خب شما همیشه موتر میرانین؟ اجانا. بسیار خوب بسیار. تقاضایتان از دولت چیست؟ باید چی کنن تا ای که نرخ تیل همچنان کاهش بیاید؟ تقاضا از دولت این است که نرخ تیل کم تا این چیز کنه، امنیت افغانستان خوب کنه. بسیار زیاد تشکر از اینکه امروز ما صحبت کردیم. زنده باشی. بخیر باشی. بله دوستان عزیز، میخوایم بریم به طرف هموطن ما که مصروف کار هستن پرسان کنم از شان نرخای مواد اولیه را. شما بینده به نام ما باشید. اسم ایسان لاس، یکی از دکاندارای کوچ‌سنگی. بسیار خوب. ایسان جان، میشه بر ما بگویی که ای که دلار در مقابل پول افغانی امروز نرخش کاهش یافته، آیا در مواد اولیه مواد ارتزاقی کدام تغییر صورت گرفته؟ خیلی تغییر میگیره. هر چیز نرخای کل چیز دلاری است. وقتی که دلار ارزان شد، به شرطی که دلار که باید دائم ارزان شد، نشه که بسه این روز 75 مثلا با یک ساعت بود ببینه 76 78 میشه، نه باید ثابت دلار استاد باشه. در صورت با ارزان میشه کل جنس ها دلاری نرخ ارزان میشه. خب یک بوجه آرد شما قیمتش چند است؟ آرد هم فعلا 16 20 رو پس آرد وقتا بود نرخش یک تون آرد به 375 نپن آلو بده که رای سالن کمی مشکل پیدا شده چی آرد بلند شده 405 پس ساله آرد به حساب نرخ دلاریش بلند رفته. دمی اواخره که دلار پایین آمده چقدر تغییرات مثبت آمده در مواد نرخ مواد اولیه؟
والا خیلی نرخ ارزان شدن، دیگه چیزا ارزان شده، روغن مثلا دیگه چیزا که نرخ دلاری ارزان شدن که قیمت دلاریش بلند نره ارزان میشه. مثال یک پیپ روغن بود وقتا 16.5 تا 17 تا، حال یک پیپ روغن از 15-30 رو پر، یک روغن مایه بود 5.5 تا، حال از 470 رو پر. یک امو بوتلای روغن مایه دیگه 470 آ، روغن های مایه اورسی از 470. هموطنان ما چی گفتنی دارن؟ چی میگن به شما؟ بله هموطنان ما خود میگن بدر که دلار ارزان شده، که بدر نرخ باید ارزان شده. خب ما میگیم این نظر خوب است، دلار ارزان شده، نرخ هم ارزان شده، مردم بیچاره است. ولی دیگه تو گپ است که دلار ثابت نیست. مثلا ما سودا میکنیم 78 مثلا چیزا رو سودا میکنیم، ما خود دفغانی سودا میکنیم، در دلاری میخریم دفغانی سودا میکنیم، پس تا سرای میریم که میریم اینجا 80 میشه دلار. باز این هم مشکل هم دیگه در این نرخواب بازم این چیزی که فایده هم میکنه، فایدهش هم میخوره، تاوان هم میکنه. میشه از اون روزهای بر ما قصه کنین که یک بوجیارد به 2600-2700 رسیده بود، میشه از اون روزها بر ما قصه کنین چطور بود فروشاتتان چطور بود؟ والا اون وقت هم خوب بود دیگه، یارد کار مجبوریست، مردم مجبور است استفاده کنه دیگه، هرچی که بلند هم باشه استفاده میکنه. خب اون وقت هم خوب بود، فروشات خوب بود، هرچی که قیمت شد مردم کم، فروشات کم میشه دیگه، مردم کم استفاده میکنن، گذاری خود میکنن، یک شب میخورن دو شب دیگه، یک وقت میخورن دو وقت دیگه. والا همت میکنن او مجبوریت کی به دیگه، آدم مجبور است دیگه، چرا فهم کنه که توان نباشه مجبور است که گذاره کنه. خب کاهش دلار چقدر ده فروشات شما تغییر مثبت داره؟ ده اینجا خود ما فرق نمیکنه که دلار پایین باشه دمو دلار ضرب میزنیم نی؟ بله. اگر دلار 85 باشه 85 ضرب میزنیم، دلار 78 باشه 78 ضرب میزنیم، دمو فرق نمیکنه. مال دلاری میخریم بعد دلاری سودا میکنیم چی؟ خب میگه بعضن شما فکر کنیم که دیگه مثلا یک ماه پیش دو ماه پیش مال وارد میکنین داخل دکانتون میارین، ولی امروز دلار نرخش پایین میایه، وقتی که هموطن ما میه بر شما میگه شما امو نرخ برشان میگین که امروز پایین شده یا امو نرخ دو ماه پیشه؟ نه که نرخ پایین شده، امو نرخ هم امروز است. تو نمیشه اینجا که از مارکت کوچنگی بسیار دکان هم در فروشی است که از یک جنس یک رو به بلند سودا نمیتونه، چرا که اگر ما قیمت سودا کنم هم سه مردم سودا میکنم، این رقمی خوب باز ما بیکار میشم نی؟ و مجبور هستی که در روز نرخ سودا کنیم. پیام تون گفتنی تون برای هموطن های ما چیست؟ پیام خاص ندارن دیگه، هموطن های ما خوش و آرام باشه دیگه. همچنان نرخ مواد اولیه همچنان پایین میشه و میتونه هموطن های ما امروز به راحتی و سهولت به خریداری کنه. و قسمی که پیشتر گفتم اگر نرخ دلار بلند بره نرخ مواد اولیه همچنان بلند میره، مجبور میباشه هموطن های ما که اگر صبح خورد چاشت نمیخوره، اگر چاشت خورد شوه نمیخوره، مجبور میباشن بازن. خب اما بازم خوب است که میبینیم اینا تغییرات مثبت در افغانستان امروز آمده و نرخ دلار کاهش یافته، با وجودی که نرخ دلار کاهش یافته مواد اولیه همچنان پایین شده. شما بیننده برنامه ما باشین و برنامه ما ادامه بده. بله دوستان از در ادامه برنامه سم پیش یکی از هموطنای دیگه ما میجا آمده، مصروف حساب کتاب است. مسیح الله از کورسنگی هستم، یک از دکاندارای کورسنگی. مسیح الله جان، میشه از نرخ‌های مواد اولیه بر ما بگویی چه تغییرات آمده با وجودی که امروز دلار پایین شده؟ امروز که دلار پایین شده کم تاثیرات خاص نمیده، در افغانستان یک کارش کار خراب است که دلار پایین شده و نرخ دلاری بلند میبرن، نرخ دلاری بلند رفته. پیش دلار قیمتی یک بوجیار 550 روپیه بود، حالا که دلار ارزان شده یک بوجیار 620 به دکاندار تمام میشه، نرخ دلاری شده تقریبا 40 دلار بلند بوده تنشه. دلیلش چیست که با وجود که دلار و نرخش در مقابل پول افغانی پایین میه ولی تاثیرات مثبت در مواد اولیه نیست؟ خب تاجرای ما شما از بالا جای می احساس ندارن، بازش برای می تو مشکل راست را بنده سالنگ بنده است، مصرف تیز زیاد آمده، مالیات زیاد است، همین چیزا مشکلات یک دلیل جور میکنن. اگر نه دایی دلار که حساب کنی باید یک بوجار 13 سال افغانی تمام شوه، متاسفانه که یک بوجار ما 16-30 تمام میشه خود ما. میگه دلار بلند میشه، مواد اولیه همچنان نرخشان بلند میشه، در فروشات شما چی تاثیر داره؟ چقدر تغییرات به وجود میاد در فروشات؟ به ما تغییرات زیاد خونم خود در چی که آمد و نرخ حساب کتاب داریم، یک 20% مفاد میبریم، یک مشتری هم میتیم بس خلاص. خب از نرخ بر ما بگوین، یک روغن مایه چند است قیمت شد؟ یک روغن مایه فعلا اپ 470-480 افغانی. 470-480 افغانی. بله. بازه خود هموطن های امرو 500 افغانی میکنه؟ 500 افغانی گپش صحیح است، جنس فرق میکنه، یک رقم نیست. باز روغن هست همیل در 550 ایسر 50 900 هم داریم، جنس فرق میکنه. باید هموطن های ما شما میساز کنه که
جنس یک رقم نیست، کیفیت مال فرق میکنه. خب تقاضایت از دولت چیز بود؟ دولت چی کنه که جلو بلند رفتن دلار و بلند رفتن مواد اولیه را نرخشانه بگیره؟ دولت باید امی فشار سر دکاندارای پرچون عمده جاف نپردن، از انبالجا باید نرخ کنترل کنن، امی نرخان برشان تعیین کنن، باید باز دکاندار پرچون بیست جاف کنن میتونن، دمار مال خود بیست به سیری بزیار مخور نمیگیرن. فکر کنم که نرخنامه به همه دکاندارا توضیح کردن، آیا بر شما رو نرخنامه دادن؟ بله نرخنامه تسلیم کردن، ممتا نرخا فرق میکنن، نرخنامه تا که نرخ استاد نشن، نرخنامه فرق میکنن نرخ روز روز. هر وقت نرخ استاد چه دلار که استاد چه باز نرخنامه تو یک مال امکان داره که بچلن ریاق نرخنامه. فعلا فرق میکنن. خدا میدوانه توکل به خدا. اینا رو بگوین فروشاتتون چطور است؟ کاروبار میشه نمیشه؟ خرچه میکنه؟ شکر خدا است. هیچ وقت آدم بنده ناشکری نکنه. ناشکری نمیکنه. ان شاء الله شکر کار است، بار است. یا بازارم بار کار بار است. مردم آرام است، از امیت داخل است، کار بار کلش راضی است. شکر. تغییرات مثبت آمده، اما اگرچه امی تجاری ما یک ذره متوجه باشند که اونا اگر قیمت فروشی کردن دیگه باز دکاندارای امروز ایجا مصرف کردن از دست از اینا همچنان کدام کار صورت نمیگیره. بله دوستان است در ادامه برنامه سم کنار یکی از هموطنان استاد هستم که بیجه مواد تزاقیر خریدن میبرن به طرف دکان خودن. از شان پرسان کنم چه تغییرات آمده در مواد اولیه، در نرخای مواد اولیه است؟ نام من رشاد است، یک از دکاندارای ناحیه پنج خوشالخان. بسیار خوب رشاد جان، از ناحیه پنج از خوشحال خان آمدی به طرف کوته سنگی جه مواد گرفتی. بله. از تغییراتی که در نرخ مواد اولیه امروز آمده بر ما بگو. ان شاء الله نرخ یک چند روز پیش بسیار خوب بود، بازم معلم خوب است، اصابه کده خوب است. به واقعت یک چند روز بسیار تغییرات زیاد آمده بود، به خاطر وقتی هم دلار پایین آمده بود به اون خاطر نرخ بسیار خوبش بود. حالی هم معلم خوب است، او که زیاد بلند نیست. نظر به چیز نسبت به گذشته چند فیصد تغییر کردم نرخ؟ یعنی پایین آمده، یک 10% پایین آمده. پایین آمده. میگم روز نرخ دلار در مقابل پول افغانی کاهش یافته. به نظر شما چقدر تغییرات مثبت داره در نرخ مواد اولیه؟ بسیار خوب تغییرات زیاد میآید. خودم جنس افغانی باز تغییرات نمیاره. خب جنس خارجی تغییرات میاد، جنس داخلی تغییرات نمیخواد. این بر ما دیگه توان است. مردم از ما پرسان میکنه جا که چرا دلار پایین شده، چرا شما نرخ پایین نشده. تجارای افغانی چیزی که در افغانستان تبلیغ میشه او را پایین نمیکنه. ما چون چرا؟ یک بشکه روغن ماهی چند است قیمتش؟ نه یک چند روز پیش خود 1380 بود. یک پیپ روغن؟ پیپش نمیپام، بشکه 16 لیتره 1380. حال چند شده قیمتش؟ حال شاید یک چند روپا، شاید یک 20 روپا بالا، شاید 1420 روپا شده باشه. تو دقیق خبر ندارم. فروشات شما چی تغییر داره بلند رفتن پول دلار؟ خب تغییرات خامخواه میایه، مردم پرسان میکنه که چرا مثلا دلار پایین و جنس تغییر داره، خب که زیاد نه. ما نمیپاهم برشی، نه جنس افغانی را، جنس افغانی تغییر نمیده. مثلا یک جنس مثلا که داخل افغانستان تبدیل میشه، میگه او را ما به افغانی میخریم، به افغانی میپروشیم، در او تغییر نمیده. ما به یه روز گفتم که ما مواد خامش از خارج میاد، چرا تغییر نمیده؟ مواد خامش که از خارج باید تغییر بخوره. این میگه تغییر نمیخواد. تقاضایتان از دولت و از حضور هموطنان که تجار هستن، وقتی که نرخ دلار پایین میایه باید نرخ مواد اولیه رو پایین کنه، چی است؟ چی میباشه؟ خب باید کنترل کنه. آنه هر ریاست داره، وزارت داره، چیزی که داره او باید معاونش برای کنترل کنه. هر روز باید پرسان کنه که در نرخ چی که تغییرات آمده نامده. بر ما که معلوم نمیشه، با یا معلوم میشه. به این خاطر که او همین وظیفه‌اش است. او باید ببینه بازار برای بلایش ببینه، دیگهش ببینه، از آمده فروشا، از تجارا پرسان که چی که تغییرات آمده. یعنی بر ما او که معلوم نمیشه تغییرش. خب او معلوم میشه که هر چی که باشه او را باید کنترل کنه. خب بسیار جدی تشکر از اینکه امروز صحبت کرد. با امید از اینکه دیگه همچنان نرخ دلار پایین بیاد تا هموطنان بتونن بیاین همو مواد ضروریات خود از به خوبی و خوشی و ارزان‌تر میتونن خریداری کنن. و بله دوستان است امروز اومدم تا مواد اولیه را نرخ کنم، ببینیم که چقدر است نرخ‌ها، چقدر تغییر آمده. این بود برنامه ما که امروز اومدیم بر شما برنامه داشتیم. خدا کنه مورد دید علاقه شما قرار گرفته باشه. تا برنامه‌ای بعدی که ما در خدمت شما قرار می‌گیریم، شما رو به خدای یکتا می‌سپارم. نگفتنمونه که لایک، سابسکرایب و نظریات نیک یاد شما نره. خدا نگهدار شما.